داستان کوتاه آغوش باز سگ‌ها، نوشته خشایار مصطفوی، از مجموعه داستان به جهنم، نشر گردون، زمستان 1392، برلین. دوباره غروب می شود، سرد و زرد. 35 36 قل اعوذ برب الفلق. ملوک خانم با رخوت آیه ها را زمزمه می کند و دانه دانه های تسبیح را شمرده پیش می رود تا به 1001 برسد. از نظر دیروز هم 101 طلب دارد، پس می شمارد 137 تا ته شب که خواب بیاید و برایش کرشمه بریزد و نگذد. هنوز راه درازی برای عقربه ها باقی است. ملوک گرسنه است. دیشب و شب قبل ترش سر بی شام زمین گذاشت. نهار هم اگر بود رغبتی نبود. دل نمی کند از تسبیح و بلند شدن. پوره اگر بخواهد بپزد باید به مطبخ برود که آن هم بی عبور از جلوی پله ها ممکن نیست و مجبور است چهره وقیح آن اکپیری را دوباره ببیند که حتما در خود تا شده و جایی از بدنش را زبان می کشد. خیالی می گذرد. به زانوها فشار می آورد و دلا با درد بلند می شود. استخوان‌های فرتوت بیشتر از جیغ و ویغ پایه‌های لق 4 پایه صدا می‌کنند. به جای مسیر آشپزخانه راه کج می‌کند سمت اتاق تهی که انبارش است و در آن اتاق نمور کیسه کیسه جنس کپونی حاصل سالها دوراندیشی و بارکشی روی هم دپو کرده است. شاید بتواند بیسکویتی، شکلاتی دلپر کنی از زیر جعبه‌ها بیرون بکشد. پرده را که کنار می‌زند، دو موش بیخیال و بی‌توجه به او از کنارش می‌دوند، شاد و شنگول. گویی دارند در غیابش بالا بلندی بازی می کنند. همانطور دلا جارو را بر می دارد. موشهای خانهش این روزها چنان جری شدند که دیگر به دیدنش محلی نمی گذارند. هر بار هم که آنها را می بیند بزرگتر و فربه‌تر شدند. اما خدا را شکر که جعبه ها و کیسه ها هنوز سر جاهایشان باقی‌اند. هرچند پر از فضله و موش و سوراخند، اما هست این همه آذوقه دلگرمی ملوک است. مادرش ریکا جان یک عمر ترس قحطی داشت. تهرانی بود و سالهای سیاه بینانی را به چشم دیده بود. روزگاری دور که جان ارزانتر از نان بود. زمانه نمی گذشت. وقتی دیگر همه واقعا می‌خواستند سر به دیوار بکوبند، تبریزی ها با قشون آمدند. شاه را برداشتند و گفتند دیگر تمام شد. اما تمام نشد. قحطی نبود. فراوانی هم نبود. آنقدر که می‌گفتند بخور و نمیر. زود تلف نمی شدند. تنشان به تدریج آب می رفت. و ریکا جان چقدر انتظار کشید و خواب دید و دعا کرد تا پیر محمد احمد آبادی آمد و او زنش شد. و از روز اول آنقدر بهانه گرفت تا پیر محمد مجبور شده بود به هوای دلخوشی هم که شده کمدی کلیددار برای روز مبادا بسازد تا مادر ملوک چون مورچه ها با ذره ذره قناعت داخلش آذوقه انبار کند و دیگر از گرسنگی نهراسد. اما روز مبادا دور نبود. 30 تیر 31 که شد، مملکت را دوباره و 1000 باره آشوب برداشت. مردم در خیابان هرچه می دیدند به آتش می کشیدند. شعله ها را حتی از همدیگر هم دقیق نکردند. به نقل پدر حق هم داشتند. مسئله بر سر نفت بود که کم چیزی نبود و اصلا برای سوزاندن آفریده شده بود. آن ایام ملوک فقط 15 سال داشت. به قول همسایه‌شان نجیبه ترگل بود و ورگل. از چشم تا گوش پرده حیا بسته. چه میفهمید ترس مادر و هیجان پدر را که سرعت اتفاقات یک پارچه شورشان کرده بود و حرارت. صبح بود. نه خیلی زود نه خیلی دیر. پیر محمد در خانه را باز کرد. نگاهی به ریکا جان انداخت و دست نوازش تبداری روی سر ملوک کشید و رفت به خیابان و شب که شد نیامد و مادر
دلواپس خیره ته گذر ماند، نه برای پیر محمد بلکه برای سفره، برای کمد خارباری که کلیدش کردن شوهرش بود. فردا هم نیامد، پس فردا هم، و مادر با قند شکن در کمد را شکست. غذای مانده برای خوردن مانده بود، اما دیگر پدر نبود. آنقدر نیامد تا بالاخره گروهبان یکم در آستانه در ظاهر شد. پایی کوبید، منمنی کرد، کاغذی درآورد. پول فشنگ‌های دولت را می‌خواست که خرج تن پدر شده بود. مادر لبه چادرش خیس شد، از اشک یا عرق شرم نداری. گروهبان مردد ایستاده بود و معلوم نبود چرا نمی‌رفت. ملوک را سک می‌زد. بالاخره قحطی به سفرهشان زد. با کمد داشتن و نداشتن هم فرق نمی‌کرد. انگار کسی در آسمان هراس ریکاجان را به حساب آرزو گذاشته بود. و از آن روز خانهشان شد پاتوق سمسارها. اول دلول پدر را بردند، بعد آینه و بعد هم شمعدانها، و پدر با آن همه غیرتش غایب بود. گروهبان اما می آمد با پیشکشی از چند نان سنگک داغ و خربزه های راه زردگس، و هر بار از صدای چکمه های گروهبان دل ترد ملوک ترکی بر می داشت و لبان ریکاجان مرموز به تبسم می شکفت. دل ملوک و نفسش گرفته است. پرده را دوباره می کشد و تا ته اتاق آهسته و پیوسته گز می کند تا شاید دستش رسید و پنجره زیر سقفی را باز کرد. حیاتش را نگاه می کند، خشکتر و محوتر از همیشه. چند روز از آب به لب گلدانها و درختانش نرسیده. تفلک درختها از خشکی رنگ از تنشان پریده. آن ساختمان بدقواره آهنی هم هنوز زننده، همان روبرو نیمه کاره، تاریک و متروک منتظر است تا بیایند و تمامش کنند. چند سال پیش با تیشه و لدر آمدند، باغ روبرو را کوبیدند تا این فلزها را در هم فرو کنند. چند ماهی هم شب تا روز جان کندند، آجر روی آجر گذاشتند. تازه وقتی به سقف رسیدند به حال تعلیق ولش کردند به امان بی امان باد و باران. آن جرثومه بلا هم از همانجا پریده بود داخل حیاتش، به هوای شکار موش و گربه‌ای شاید. ملوک روز اول سگ به آن هیبت را که در حیاتش دید دلش نریخت. خیال برد رام است و سربزیر و غریب و شاید با محبتی همدمی هم شد. تا حیات رفت، سگ داشت مورچه های حیات را لیس میزد و ملوک را که دید روی دو پای جلویش در خود کش آمد. زوزه ای از بیازاری کشید و با آن دو چشم هیز قهوه‌ای با خوف 360 درجه را کمین گرفت. ملوک تکه گوشت گوسفند قربانی را پرت کرد طرفش. آرواره های سگ گوش را چون ساطور درید و از آن دریدگی جان ملوک هول برداشت. سگ سیاه بود، پشمالو و عظیم، با گوش‌های افتاده‌ای که از کمترین صدایی چون دمش خیز برمی داشت و تیز می شد. ملوک همان اول که از پشت پنجره سگ را دیده بود میخواست به خاطر شباهتش هم که شده اسمش را بگذارد گرگی، اما تازه در حیات بود که فهمید جنس هم نیستند. قدمی عقب‌تر پس کشید و گرگی که بیمش را بو کشیده بود نوفید، قرا و دلخراش. با هر تقلایی که بود ملوک خود را به خانه رساند. به زیر زمین رفت تا از گنجه کلید قفل طبقه بالا را بردارد، ولی پاهایش پیر بود و توانش کند. کلید را برداشت، اما تا سر پله ها که رسید سگ را دید که در اوج پله های بالا خانه ایستاده و قهرمانانه او را می نگرد. یادش رفته بود در حیات را روی هم چفت کند. بخت داشت که چند سال پیش داده بود با چند میله آهنی دری هم برای زیر زمینش بسازند. کرکره فلزی را به روی خود کشید، قفلش را زد و سگ تا آنجا هم هجوم آورده بود، ولی نتوانست از میله ها رد شود. شاید گوشت قربانی مزه کرده بود که آنطور دندان نشان میداد و ملوک از ترس سگ وحشی در زیر پله خانه خودش اولش نمیدانست که این قضایا این همه روز طول میکشد و تمامی ندارد. هر روز راهی برای نجات امتحان میکرد، در دوستی و دشمنی با مهمان ناخوانده‌اش، ولی دستنها راهها افاقه نمی‌کردند. قوطی مرگ موش هم نه تنها بلایی سر گرگی نیاورد، بلکه دیگر روی موشها هم اثر نمی‌کرد. باری ملوک وسوسه شده بود خودش کمی از آن مرگ موش بخورد و خلاص، اما چه چیز بدتر از تبدیل شدن به جسدی در زیر زمینی پر از جانور.
گرگی نمی رفت و معلوم نبود چه از جان و خانه خسته‌اش می خواهد. پای خانه بیشتر از هر چیز انبار ملوک بود و اگر پای میداد محل طبخ نه جای استقرار. همه زندگیش بالای آن پله ها، یعنی در قلمرو فعلی گرگی بود. تخت خوابش، رادیو، عصا، عینک، تلفن، همه آن بالا بودند. اگر هم که دادی، فریادی، جیغی میکشید با آن حنجره خسته، مگر صدایش تا کجا میرفت؟ دور اطراف هم همه باغهای خلوتی بودند که صدا را هرچند که بلند هم بود به نجوا میرساندند و نزدیکترین خانه همان ساختمان نیمه کاره متروک بود که قرار بود روزی تمامش کنند، اما نکردند. کسی هم نداشت یا پیدا نمیشد که دری بزند، نظری، سوالی، حالی، احوالی. ملوک گوش تیز می کند تا ببیند صدای خورناسه یا خشخش حرکت پنجه های گرگی به روی قالی را می شنود یا نه. امید می دهد به خود، شاید راهش را کشیده و رفته باشد. باز هم تحمل می کند کهولت زانوها را برای قدم برداشتن. به سر پله ها که می رسد چیزی نمی بیند. می داند تا صدایی در نیاورد معلوم نمی شود که هست یا نیست. پس روی آهن در می کوبد و گرگی که گویی به وعده احضار شده باشد در موجه بر هم رساندنی با جهشی سر می رسد. طوری با غیظ ملوک را نگاه می کند که انگار بپرسد چته؟ چرا مزاحم شدی؟ دمش را بالا گرفته و میان ماهیچه های منقبضش برق افتاده. امید ملوک ناامید و با ضعف روی زمین پهن می شود. حیوان هم با صبر روی دستهایش می خوابد و با چشمان قهوه‌ای تیز بی حس و حال خیره‌اش می شود و ملوک چندشش. اما دیگر نای رفتن رفته است. به هوای استراحت جم نمی خورد، اما نه، لغزشی در صورتش پدید می آید. گوشه های لبش رو به پایین چین می خورد. سعی می کند با خواهشی یا نصیحتی چند کلمه‌ای به سگ التماس کند. دوست دارد سگ را از خدا بترساند که او را این همه اذیت نکند. نمی‌داند نفرین بر سگ‌ها کارگر می شود یا اصلا سگ‌ها از خدا می ترسند یا نه. چیزهایی می گوید ولی حتی صدایش به گوش‌های سنگین خودش هم نمی رسد. با اینکه تسبیح را آن اتاق روی چهارپایه‌اش جا گذاشته، اما به هوای فرجی دوباره می خواند. 142. عقد هم که خواندند آیه‌ای بود عربی شبیه همین. وقتی داماد با حول و ولا انگشتر به دستش کرد، وقتی خودش به حجب و حیا سر به زیر انداخت، وقتی فامیل کرکنان کل کشیدند، وقتی انگشت قبول به دفتر عاقد زد، نه خودش و نه هیچ کس دیگر خیال نمی برد که گروهبان یکم رشید میرطاهری با آن سیبیل از بناگوش در رفته، سینه تراشیده و صدای خراشیده، چیزی از مردیش گم باشد و عاجز و درمانده از کاشتن نطفه حقیری در دل عروسی که همه به خاطر ظرافتش نرب بانو می‌خواندندش. چه کسی حدس می‌زد آن نوع دختر امروز این گونه به خاک سیاه بنشیند و هیچ دستگیری نباشد که پس از این همه سال بگوید مادر چه حال، چه احوال، بدون طفلی که بپرد و بخندد و گریه کند. همه زندگی مشترکش با گروهبان شد شست و ساب و پخت و پز. وسواس گرفتنش یک جور مقابله بود، اینکه یک جا ننشیند و در فکر وروجکی فرو نرود. گروهبان هم به معمول نبود و اگر هم بود سرش گرم در خود گمش بود. ریکا جان هم سالها بود ریغ را سر کشیده بود و ملوک کسی را نداشت. تنهایی، هر جا هم که می رفتند مسافر بودند و غریب. سر سال امریه مأموریت‌های گروهبان می رسید، چمدان می بستند و شهر به شهر ژاندارمری به شهربانی می چرخیدند. ملوک جایی را نداشت که ریشه‌ای کند، یا اگر داشت مجالی نبود. آخر سرنوشتش همان جیپ سبز و جاده ها بودند، جاده هایی که معلوم نبود هر بار به کدام ده و دشت و کوه ناشناخته‌ای ختم می شوند. حتی اسم جاها در خاطرش نمی ماند، چه برسد به تعلق که از نداشته هایش می خواست. سالها گذشت تا بالاخره به گروهبان درجه دادند و اون کوچ دائمی تمام شد. این خانه را گروهبان در دوران به قول خودش یک جانشینیشان ساخت. البته اینجا هم از همه چیز و همه کس دور و در حاشیه شهر بود و پرت. کسی نبود که ملوک پر کند ساعات غمناک نمناکش را. پل که زد 25 ساله شد، بعد 30، بعد 35، 40. به روال دانه های تسبیح که یکی یکی پیش می رفت، زندگیش هم در انتظار
و به گمان خود بی ثمر گذشت. به سال 1357 که رسید، مملکت را دوباره و هزار باره آشوب گرفت. زمین و زمان را انتقام و خشم پر کرده بود. دیگر حرفی وجود نداشت. هرچه بود فریاد بود و فغان، از ظلم و ظالم و مظلوم، مرده بادها و زنده بادها. و ملوک هیچ وقت نفهمید که آن سوختن و سوزاندن دوباره کار نفت بود یا مادهش چیز دیگر. سروان دیگر روزها بود که بر سر کار نمی رفت. کیس کرده بود کنج عزلت خانه. می گفت اگر بیرون بروم یا باید بکشم یا بمیرم، پس چه بهتر که نروم. نرفت. ولی صبح زود 6 اسفند همان سال در زدند. در را شکستند. آمدند داخل و سروان را بردند. و نیمه شب دوباره در زدند. این بار پسر 16 ساله‌ای بود با چشمان لاجوردی مهربان که نگاهش را خرج نمی کرد. اکراه داشت یا تنفر. گفت سروان را پای تیرک دروازه زمین فوتبال تیرباران کردند. پول فشنگ هم از ملوک نخواست. گفت لازم نیست. پسرک رفت و دوید و ملوک تا سر کوچه هم دنبالش کرد. آن بچه می توانست پسر نزاییده خودش باشد. حیف که رفت که ناپدید شد. ملوک به خانه برگشت. درها را قفل کرد. پرده ها را کشید و تا سالها در خود فرو رفت. چه کار دیگری می توانست؟ روی پایش چیزی می‌خزد. هراسان چشم باز می‌کند و یکی از موش‌های خاکستری را می‌بیند که کنار زانوی باد کردهش لم داده و گوشه دامنش را می‌جود. جارو ندارد. ملوک بلند می‌شود. روی پاگرد پله‌ها خالی است. خبری از گرگی نیست. به آشپزخانه می‌رود. باید چیزی بخورد تا جانی بگیرد. از خودش بدش می‌آید. از این پیری 72 ساله، از فرسودگی تنش و خستگی‌های پی در پی. رسیده و نرسیده یاد کنسرو های اتکا زیر روشویی می افتد. اما حتی وقتی پیدا و بازش می کند بیمیل است. بوی ترشیده ماهی دلش را آشوب می کند. هوس پنیر تبریز لای سنگک داغ سه خیابان آن طرفتر را کرده. اما مجبور است با همین بسازد. باید همین را بخورد وگرنه خوراک موش ها و سوسکا می شود و آن حرامی ها باز هم چاق و چله‌تر جلویش در می آیند. سابقه نداشت که موشی نزدیکش شود، اما امروز دامنش را می جوید. شاید هم فردا در خواب انگشتان سر و بی‌حسش را بشکافند. دلش می خواهد باز هم بنشیند و حق حق کند. کسی را به یاری بطلبد. زمزمه‌ای می کند. آی مرد، کجایی؟ به دادم برس. همه محوی جوابش را می دهد. دستش را برای تکیه به دیوار فشار می دهد. پیچ سمعکش را تا به انتها می چرخاند و بی حرکت و متحیر به صدا گوش می سپارد. نجواها دورند اما معلوم است صدها حنجره بانگ می زنند. نمی فهمد چه می گویند. شاید جمله های عربی. لااقل مطمئن می شود که جواب او را نمی دهند. شاید دوباره مملکت را آشوب گرفته باشد. اگر آن شیطان در خانه‌اش نبود حالا تسمه را میچرخاند و رادیو BBC را میگرفت تا ببیند باز چه خبر شده. البته دیگر هیچ فرقی هم نمی کند. دیگر کسی جز خودش نمانده که از دست رود یا برود و دیگر باز نگردد. اما دلش میخواهد برای یک بار هم که شده به وسط خیابان برود، بنشیند و تا میتواند جیغ بکشد. حتی اگر شد چیزی را آتش بزند، با همه ناتوانی فحشی بدهد و به همه بگوید که هنوز رمقی مانده، هرچند کمسو، هرچند داغان. نفس حبس می کند و هوا را با آخرین نا از لای حنجره و پنجره به بیرون می فرستد. بعد منتظر جواب می ماند. بیفایده است. در این هیاهوی الله اکبر چه کسی به صدای خفه پیرزنی محبوس گوش می سپارد. بنده های صغیر خدا را ول کردند و بند کردند به بزرگی خدا. این بار دیگر نمی نشیند. همه را به حال آشفته خود فراموش و پاتوند می کند و به سوی در آهنی می رود. مگر آخرش چه می شود؟ کلید را در قفل می چرخاند.
باید این جهنم را تمام کرد. کرکره آهنی با زوزه‌ای باز می شود. طول نمی کشد تا گرگی که انگار مویش را کز داده باشند از جای ناپیدای خود را به بالای پله ها می رساند. بی حرکت روی چهارپای استوارش ایستاده و متعجب ملوک را زل زده است. گویی انتظار چنین کاری را نداشته. ملوک هم از خودش انتظار باز کردن در را نداشت. اما دیگر هیچ چیز به روال فکر نیست. مسئله بر سر جوشش موج خونی است که سیل می شود در رگ‌ها و سیل هم حوصله ایستادن و دیدن و فکر کردن ندارد. کارش رفتن است و رفتن. گرگی پارس می کند 3 بار. دل ملوک می لرزد اما پا بلند می کند. آهسته، خسته اما پیوسته. پله اول را که رد می کنند چند توله پشت گرگی ظاهر می شوند. یکی از یکی شرورتر و هارتر. چشمانشان از قهوه‌ای به کهر می زند. به همدیگر هم رحم ندارند و با رذالت روی تن هم پنجول می کشند. ملوک آنقدر زندگی کرده تا بفهمد راه رفته را برگشته نیست. بیچاره مردمک‌هایش را ثابت به پله ها می دوزد. در پله دوم به یاد شوهرش می افتد. پله سوم پدرش، مادرش یا پدر مادرش. همه انگار از همین راه رفته بودند. از همین پله های گرد گرفته. حالا اگر به ترتیب هم باشد نوبت اوست. باز هم به خود نهیب می زند. مگه آخرش چی میشه؟ پله ها تمام نمی شود. اما ملوک آنقدر بالا می رود تا عاقبت همانطور آهسته به آغوش باز سگ ها می زند. یا سگ ها